جالبه یه بار سرچ میکردم در مورد این چرا بعضی جرم روششون بیشتره. میگفت که حتی ژنتیک هم تاثیر داره. یه ژن خاص اومدن پیدا کردن درست که این یه عده اگر این ژن رو داشته باشن کلا جرم روششون بیشتره به وجود میاد. یعنی همیشه مثلا بحث بهداشت چه جالب خواب و این سیستما نیست، ژنتیک هم موثر. ژنتیک هست. بعد بعضی میگه درصد از آدما کانال گوششون تنگ‌تره، بعد این تنگی باعث میشه که جرم میره خود به خود میاد بیرون. درست. جرم میگه که محبوس میکنه توی مجرا، نگه میداره، سرعتش رو کند میکنه. من فکر میکنم دیگه این گوش کارش نمونه. تمام دکتر؟